طرز تهیه رولت خامه‌ای. مواد لازم: تخم مرغ 3 عدد، آرد 90 گرم، شکر 90 گرم، وانیل 1/4 قاشق چایخوری، آب جوش 1 قاشق غذاخوری، عسل 1 قاشق غذاخوری، بیکینگ پودر 1/4 قاشق چایخوری، خامه فرم به مقدار لازم، گردوی خرد شده و موز حلقه شده برای داخل رولت در صورت تمایل. فر رو در دمای 220 درجه سانتیگراد روشن کنید. ابتدا سفیده و زرده تخم مرغ ها را از هم جدا کنید. دقت کنید تخم مرغ ها حتما باید در دمای اتاق باشن. سپس با همزن برقی سفیده تخم مرغ رو یه مقدار بزنید تا کف کنه. سپس نصف شکر را اضافه بکنید و با همزن برقی اینقدر بزنید تا کاملا سفیده تخم مرغ پفی بشه و از کاسه جدا نشه. مابقی شکر رو به همراه پودر وانیل به زرده ها اضافه کنید و با همزن برقی بزنید تا کاملا مخلوط بشن. سپس آب جوش رو اضافه کنید و مقداری با همزن برقی بزنید تا کاملا مخلوط بشه. بعد از اون عسل رو اضافه کنید و با همزن کاملا بزنید تا مواد کاملا یک دست بشن. آرد رو به همراه بیکینگ پودر 3 بار الک بکنید. سپس آرد الک شده رو دوباره از روی الک بگذرونید و در 3 مرحله به همراه سفیده تخم مرغ به زرده اضافه بکنید. در هر مرحله با لیسک کاملا مواد رو مخلوط بکنید. بعد از اینکه کل مواد مخلوط شد مایه رو کنار بگذارید. در سینی فر کاغذ شیرینی پزی رو پهن کنید به شکلی که نوک کاغذ شیرینی پزی از 2 طرف سینی بیرون باشه. مقداری روغن مایه ته کاغذ شیرینی پزی بریزید و کاملا با قلمو همه جای کاغذ رو چرب کنید. سپس مایه رولت رو در کاغذ شیرینی پزی بریزید و با استفاده از پلت کاملا ته سینی به صورت یک دست با ضخامت یکسان پهن کنید. سپس سینی رو 3 بار محکم رو زمین بکوبید تا تمام حبابای داخل مایع گرفته بشه. سینی رو داخل فر 220 درجه به مدت 5 الی 8 دقیقه گذاشته تا رولت پخته بشه. میتونید رولت رو در فر چک کنید، انگشتتون رو روی سطح رولت بزنید و اونو سریع از فر در بیارید. اگر سطح رولت اسفنجی بود ولی مایعش به انگشتتون نچسبید یعنی رولت آماده هستش. زیاد نگه داشتن رولت در فر باعث میشه رولت شما خشک و ترکیده بشه. بعد از اینکه رولت رو در آوردید روش رو یه پارچه بندازید و اجازه بدید برای 15 دقیقه در دمای اتاق خنک بشه. جداگانه در یه سینی یک پارچه تمیز پهن کنید و مقداری پودر قند رو روی پارچه الک کنید و پارچه رو کنار بگذارید. بعد از 15 دقیقه
با یه چاقوی تیز کناره های رولت رو ببرید و صاف کنید. سپس رولت رو برداشته و به صورت برعکس روی پارچه‌ای که پودر قند پاچیده بودیم بخوابونید. و سپس آروم آروم به همراه پارچه‌ای که پودر قند پاچیده بودیم رولت رو لوله کنید و برای نیم ساعت در دمای اتاق کنار بگذارید. در این مدت میتونید خامه فرم رو آماده بکنید. بعد از نیم ساعت رولت رو باز بکنید. خامه رولت رو روی رولت ریخته و کاملا با استفاده از کاردک از خامت یکسان پهن بکنید. در صورت تمایل موزه حلقه شده و گردوی خرد شده رو میتونید داخل رولت قرار بدید و در غیر این صورت فقط به شکل خامه‌ای میتونید رولت رو ببندید. بعد از آماده شدن مواد داخل رولت رو لوله کنید. دو طرف رولت رو با یه چاقوی تیز ببرید تا صاف باشه. رولت رو به یه ظرف سروینگ منتقل بکنید. در صورت تمایل روی رولت رو تزیین بکنید با خامه و میوه‌جات مختلف. متاسفانه خامه من دیگه داره تموم میشه و نمیتونم کاملا روی رولت رو تزیین کنم. بعد از تزیین روی رولت رو داخل یخچال قرار بدید برای چند ساعت. پودر قندی که روی رولت هستش در یخچال جذب رولت میشه. خب بعد از چند ساعت رولت ما آماده برش هستش. میتونید با چای عصرانه سرو بکنید.